سلام دوستان، امروز اومدیم به منطقه 5 تهران که از نظر جغرافیایی غرب تهران حساب میشه و میخوایم وارد مرکز خرید تیراژه بشیم و از این پاساژ دیدن کنیم. این مرکز خرید یکی از پاساژهای خیلی خوب و مغروم به صرفه است که ساکنین غرب تهران برای خرید اجناسی مانند لباس و چیزهای دیگه و برای حتی تفریح وارد این پاساژ میشن و ساعتهای زیادی رو تو این پاساژ میگذرونه. اینجا سال 1382 یعنی 18 سال پیش افتتاح شد و تو زمان خودش لوکس‌ترین و مجهزترین پاساژ به حساب می اومد. 3 طبقه پارکینگ داره و 3 طبقه تجاری داره که طبقه -1 همکف 1 و 2 که طبقه سومش که همونطور که داریم نگاه میکنید آرمش هم هست سرزمین عجایب، معروف ترین طبقهشه که شهر بازی با بیش از 140 تا دستگاه، 12 خط بولینگ که از کوچیک و بزرگ میتونن ساعتهای زیادی رو توی این طبقه خوش بگذرونن و استفاده کنن. اینجا هم که داریم توش راه میریم طبقه همکفه، به خاطر وجود گلدون ها و درخت های طبیعی و نیمکت های شیشه ایش یکی از زیباترین پاساژ ها به حساب میاد و یک سقف شیشه‌ای هم داره که باعث میشه نور خورشید در طول روز بتابه و اینجا رو قشنگتر کنه. نکات دیگه‌ای که بخوایم راجع به این پاساژ بگیم اینه که این تو زمان خودش لوکس‌ترین بوده، ولی الان به خاطر وجود پاساژهای دیگه و پاساژهای بهتر دیگه اینجا یک پاساژ اقتصادی محسوب میشه. یعنی که شما میتونید یک سری لباسهای خیلی خوب و با قیمت‌های خیلی منصفانه و خیلی کمتر از جاهای دیگه خرید کنید و اینکه حتی در بعضی از مواقع سالم تخفیف‌های خوبی هم اینجا میذارن. از نظر دسترسی هم شما اگه بخواید با مترو به این پاساژ بیاین میتونید ایستگاه مترو صادقیه پیاده بشین و سوار تاکسی‌های خط پونک بشین و جلوی تیراژه پیاده بشین. اگر از BRT میخواین استفاده کنید که میتونید برین و از خط BRT میدون آزادی دانشگاه علوم تحقیقات استفاده کنید و ایستگاه تیراژه پیاده بشین. اگر هم با تاکسی میخواین بیاین که میتونید از تاکسی‌های میدون آزادی پونک یا میدون صادقیه پونک استفاده کنید. اگر هم با ماشین شخصی میخواین بیاین که باید وارد بزرگراه اشرفی اصفهانی بشین و حد فاصله بین بزرگراه حکیم و همت این پاساژ واقع شده. از نکات دیگه‌ای که میتونم بهتون بگم اینه که این پاساژ شعبه دومم داره که تو سال 92 تو شرق تهران برای ساکنین شرق تهران افتتاح شده و امکانات بیشتری هم داره، مثل هایپر مارکت، مثل فودکورت و موارد دیگه که سعی میکنم از اون پاساژ هم برای شما ویدیو بگیرم.
ازتون خیلی ممنونم که این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردید. اگه از این مدل ویدیوها خوشتون میاد ممنون میشم که کانال ما رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. این کار به ما خیلی انگیزه میده و ممنون از اینکه ما رو حمایت میکنید.